الو. یوسفم. میدونم. چرا قطع کردی؟ چون همه اون سوالا برام مسخره بودن. جواباشونو نمیدونستم. اما امتحانا سوالشون اینطوریه. میدونی داشتم با ماهرخ درس میخوندم و همه سوالاشو غلط جواب دادم. خیلی همش تو فکرشی. برای همین نمیتونی تمرکز کنی. آره. بگو ببینم خوشگله. نتونستم درست ببینمش. پس چی دیدی؟ اسمش زلیخاست. میدونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. معلومه که اسمش گولت زده. گولم زده؟ نه، راه من درسته.